आप देख रहे हैं आईना न्यूज़ टीवी। इसराइल ने जब ईरान के सरकारी नशरियाती इदारे पर हमला किया, इस दौरान उस टीवी स्टेशन के अंदर क्या हो रहा था उसकी सीसीटीवी फुटेज में देखते हैं। آنچه که ملاحظه کردید تجاوز آشکار رژیم صهیونیستی به صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران است. اما حملات رژیم صهیونیستی برای خاموش کردن صدای حقیقت همچنان ادامه دارد. حدود 1 دقیقه بعد موشک دیگری به ساختمان خبر اصابت می کند. حدود ساعت 18:34 خانم امامی مجری شبکه خبر با دیگر عوامل از ساختمان خارج می شوند. اما مدیر اتاق فرمان تا آخرین لحظات برای تحویل آنتن به استودیوی دیگر خبر در رژیم می ماند.